مهربان آفریدگارم، به نام و به یاد تو، به نام تو که نامت آرامش بخش دل هاست. درود بر تو که بهترینی و لایق عالی ترین و زیباترین زندگی. رویا تاروخ هستم و قسمت سوم از فصل 12 کتاب ماورای طبیعی شدن رو با شما شروع میکنم. تا انتهای ویدیو با من باشید. غده پینئال متابولیت‌های خود را آزاد می‌کند. مایع مغزی نخایی در یک سیستم بسته به نام سیستم بطنی حرکت می‌کند. شکل 5-12. سیستم بطنی حرکت این مایع را از پایین نخاع به بالای ستون فقرات و به درون 4 بطن مغز، سپس دوباره به پایین ساکروم یعنی قاعده ستون فقرات تسهیل می‌کند. وقتی عمل دم را انجام داده و نفس را تا بالای سر دنبال می کنید و آنگاه نفس را حبس کرده و خود را منقبض می کنید، سرعت مایع مغزی نخایی افزایش می یابد. در سطح غده پینئال موهای ریزی به نام سیلیا وجود دارد. سیلیا واژه لاتین است و معنای آن مژگان است. به شکل 6-12 توجه کنید. حرکت سریع مایع در درون سیستم بطنی سبب تکان خوردن این موهای ریز شده و در نتیجه منجر به تحریک بیشتر غده پینئال می گردد. تحریک ناشی از سرعت بالای مایع اطراف غده پینئال در کنار فعالسازی الکتریکی که در اثر افزایش فشار درون نخاعی در این سیستم بسته ایجاد شده باعث می شود این غده متابولیت های بسیار مهم و ارتقا یافته ای از جنس ملاتونین را به درون مغز خود آزاد کند. حالا یک گام به فعال کردن غده پینئال نزدیک تر شده اید. 3. انرژی مستقیم به مغز داده می شود. همانطور که وقتی موشکی را به فضا می‌فرستند غلبه بر جاذبه و جدا کردن موشک از زمین بیشترین انرژی را نیاز دارد، در اینجا نیز جابجا کردن انرژی از مراکز پایین کار بسیار دشواری است. ما مشتاقانه از تنفس استفاده می‌کنیم تا خود را از چنگ احساسات محدود کننده گذشته رها کنیم. ستون فقرات سازوکاری است که این انرژی را جابجا می‌کند و به بالای سر می‌رساند. تا اینجا متوجه شده اید که هر بار وقتی تکنیک تنفس را انجام می‌دهید، ذرات بارداری را از ستون فقرات بالا می‌برید. با افزایش سرعت و شتاب این ذرات، حول آنها میدان القایی ایجاد می‌شود. به شکل 7-12 توجه کنید. این میدان القایی جهت جریان دو طرفه ای را که اطلاعات را از مغز به بدن و از بدن به مغز میبرد برعکس می کند. این میدان القایی درست مانند جاروبرقی انرژی را از مراکز پایین جمع می کند و طی حرکتی دورانی مستقیما به ساقه مغز می رساند. در حالی که انرژی از هر یک از مهره‌های ستون فقرات حرکت می‌کند و از نخاع بالا می‌رود، از کنار عصب‌ها می‌گذرد و کمی از آن از طریق همین اعصاب محیطی به بخش‌های مختلف بدن رفته و بر اندام‌ها و بافت‌های بدن اثر می‌گذارد. جریانی که از این اعصاب عبور می کند سیستم مریدیان بدن را فعال کرده و سبب دریافت انرژی بیشتری از طریق دیگر سیستم های بدن می شود. وقتی انرژی به ساقه مغز رسید، باید از ساختار شبکه‌ای عبور کند. وظیفه ساختار شبکه‌ای این است که مدام اطلاعات ارسالی از مغز به بدن و نیز از بدن به مغز را ویرایش کند. این ساختار بخشی از سیستمی است که سیستم فعالسازی شبکه‌ای RAS نام دارد و مسئول تنظیم سطح بیداری است. برای مثال وقتی صدایی در خانه میشنوید و از خواب عمیق بیدار میشوید، این سیستم RAS هست که به شما هشدار داده و بیدارتان میکند. این کارکرد ابتدایی آن است.
اما زمانی که سیستم عصبی سمپاتیک فعال شد و با سیستم عصبی پاراسمپاتیک ترکیب شد، به جای اتمام ذخایر انرژی بدن، دوباره انرژی به سمت مغز آزاد می شود. وقتی این انرژی به ساقه مغز رسید، درگاه تالاموس مانند یک دروازه باز شده و انرژی از ساختار شبکه‌ای به تالاموس وارد می شود و سپس اطلاعات را از طریق آن به سمت غشای مغز ارسال می کند. حالا ساختار شبکه‌ای باز است و شما سطوح بالاتری از هوشیاری را تجربه می کنید. می توان گفت آگاهتر و بیدارتر می شوید. تالاموس را یک ایستگاه بزرگ قطار در نظر بگیرید که از آن ریل هایی به سمت مراکز بالاتر مغز کشیده شده است. این گونه است که مغز وارد امواج گاما می شود. لازم به ذکر است که در مغز میانی 2 تالاموس داریم که 2 نیمکاره مخ را تغذیه می کنند. غده پینئال درست در بین این 2 واقع شده است و رو به سمت عقب مغز قرار دارد. به شکل 8-12 توجه کنید. هنگامی که انرژی به تالاموس میرسد، یادتان باشد که تالاموس برای سایر بخش‌های مغز مانند ایستگاه تقویت پیام عمل می‌کند. تالاموس به طور مستقیم به غده پینئال پیام می‌دهد تا متابولیت‌هایش را به درون مغز ترشح کند. در نتیجه این عملکرد قشر مخ تحریک می‌شود و به امواج مغزی بالاتری مانند گاما می‌رسد. ماهیت این مشتقات شیمیایی ملاتونین طوری است که سبب آرامش بدن و بیداری ذهن می‌شوند. اگر یادتان باشد گفتیم که وقتی در امواج مغزی بتا قرار دارید، سیستم عصبی سمپاتیک به خاطر بروز رخدادی ناگهانی در محیط بیرون برانگیخته شده و از انرژی برای بقا استفاده می کند. تفاوت موج گاما با بتا این است که در گاما به جای از دست دادن انرژی حیاتی، انرژی بیشتری را در بدن خود ایجاد و آزاد می کنید. وقتی چنین می شود در حالت بقای حالت اورژانسی قرار ندارید، بلکه در مسارت کامل به سر می برید و سیستم عصبی سمپاتیک فعال می شود تا شما را برانگیزد تا به آنچه درون ذهنتان رخ می دهد توجه بیشتری داشته باشید. در فصل 5 گفتم وقتی انرژی از بدن به سمت مغز می رود، میدانی چنبره‌ای پیرامون بدن شکل می گیرد. وقتی با تسریع حرکت میدان مایع مغزی نخاعی جریانی را به سمت بالای ستون فقرات خود ایجاد می کنید، بدنتان مانند آهنربایی می شود که پیرامون خود میدان الکترومغناطیسی دارد. میدان چنبره‌ای جریان پویای انرژی را نشان می‌دهد. همزمان با حرکات میدان چنبره‌ای به سمت بالا، بیرون و اطراف بدن، زمانی که غده پینئال فعال می‌شود، میدان چنبره‌ای معکوس از جنس انرژی الکترومغناطیسی انرژی را از بالای سر به درون بدنتان جذب می‌کند. چون تمام فرکانس ها حاوی اطلاعات هستند، می توان گفت که غده پینئال در حال دریافت اطلاعات از ورای میدان مرئی نور و حواس شماست. به شکل 9-12 توجه کنید. زمانی که این اتفاقات همزمان با هم رخ دهند، شما در سرتان احساس سرخوشی و لذت می کنید. در این حالت آنتنی برای مغز خود ایجاد کرده اید و این آنتن اطلاعات را از قلمروهای در ورای ماده، مکان و زمان دریافت می کند. دیگر اطلاعات در اثر حواس و چشمان شما با محیط به دست نمی آید، بلکه آن را از میدان کوانتومی دریافت می کنید و از چشم دیگری یعنی چشم سوم که همان غده پینئال باشد استفاده می کنید. وقتی انرژی 3 مرکز پایین بدن در حین استفاده از تکنیک تنفس فعال می شود و از راه نخاع به مغز برسد، میدان چنبره‌ای از جنس انرژی الکترومغناطیسی پیرامون بدن شکل می گیرد.
سپس وقتی غده پینئال فعال شود، میدان چنبره‌ای معکوسی از جنس انرژی الکترومغناطیسی در جهت عکس به حرکت در می آید و انرژی میدان یک پارچه را از بالای سر به درون بدن جذب می کند. از آنجا که انرژی همان فرکانس است و فرکانس اطلاعات را حمل می کند، پس غده پینئال این اطلاعات را به تصاویر شفاف تبدیل می کند. و این هم از پایان قسمت سوم. به زودی قسمت 4 از فصل 12 رو با شما عزیزان به اشتراک میذارم و در نهایت با عشق و احترام بهتون میگم که یادتون نره لایق عالی ترین و بهترین زندگی هستید و خیلی دوستتون دارم. یا حق، خدا نگهدار.